ده خدمت اسم آجه خدم. بسم الله الرحمن الرحیم. آقای مسعود، شما به عنوان رهبر جریان مقاومت ممکنه مورد پرسش هایی قرار بگیرید که پاسخ دادن بهش آسان نباشه، از جمله این که ممکنه برخی از مخاطبان شما بپرسن چرا باید به جنگ طالبان رفت، طالبانی که پرچمشون کلمه خداست و طالبانی که علوم طلبه های علوم دین هستند. نظر شما چیه؟ در ابتدا بسم الله الرحمن الرحیم، در ابتدا ما باز سلام عرض میکنم خدمت همه شنونده های شما. ما جناب استاد جعفریان از شخص شما، از تمام دوستا و همکاران شما و از مردم شریف ایران تشکری میکنم به خاطر حمایت های بیدریغشان که برای ما به شدت دلگرم کننده بوده و ما سپاسگزار هستم. در قسمت جواب سوال شما باید بگویم که بسیار پاسخش آسان است و سخت نیست. ما به هیچ عنوان جنگ را بالای کسی تحمیل نکردیم و ما جنگ خواه و جنگ طلب نبودیم و همیشه دروازه صلح و مذاکره و مصالحه را باز گذاشتیم. اما متاسفانه این تصمیم دیگرا بود که جنگ بالای مردم ما، ملت ما تحمیل کردند و تمام چیزهایی که ما پیش بینش بودیم که به هیچ عنوان باوری به آزادی، باوری به حقوق و رأی مردم، باوری به حقوق انسان، باوری به حقوق زن، باوری به تحصیلات و علم موجود نیست و تمام چیز تمامیت خواهی، دوگماندیشی و عقب کرده و گذشته است. تمامش پیشبینی ها درست از آب در آمد و میبینیم که روز به روز امو سیاست تعقیب میشه توسط گروه خاصی. لحاظ و مبارزه ما به خاطر دفاع از این ارزش هایی بود که برای مردم ما و به ملت ما با عنوان خطوط صلح مطرح است و ما در طول چندین دهه گذشته شهید دادیم این ارزش ها حفظ شود. کدام مسئله شخصی و کدام تصمیم شخصی یا خاص شخصی هیچ وقتی نبوده و ما به نمایندگی از کل مردم افغانستان به خاطر حفظ این ارزش ها و به خاطر فهماندن و تمام طرف ها که این ارزش هاست که باعث ثبات در افغانستان میشه مبارزه کردیم و استادیم. و در صورتی ما همیشه تا مبارزه سیاسی میخواستیم پیش ببریم. وقتی جنگ بالای ما تحمیل شد، بالای خانه های ما جنگ آمد، بالای خانه های مردم جنگ آمد، ما مجبور به دفاع از مردم شدیم، مجبور به دفاع از خود شدیم، مجبور به دفاع از کشور خود شدیم. هیچ وقتی جنگ را بالای خانه هیچ کسی، بالای سرزمین هیچ کسی نبردیم. لحاظا این حق مسلم شرعی ما، حق مسلم دینی ما، حق مسلم میهنی ماست که در مقابل گروهی که آمده میخوای عزت مردم را، آبروی مردم را، جان مردم را و مال مردم را در خطر بندازه و مصادره بکنه، استاد شمیم و دفاع بکنه. هر کسی که میگه این مسائل اتفاق نیفتیده، میبینین شما که دنیای و کوهی از و از اسناد و مدارکی موجود است که در رسانه ها هست، شما میبینین روز به روز به دنبال چه مسائلی هستن. صحبت از حکومت فراگیر بود، دیدیم حکومت فراگیر در عمل معنیش چی است. لحاظا مبارزه ما به خاطر دفاع از ارزش ها بوده و لحظه تا تحقق ارزش ها نگه ما از پای نمیشینیم و مبارزه خود و مقاومت خود ادامه میدیم. به این منظورم لازم میدانم که در آخر قصه وقتی که شما صحبت ازی کردیم که بیرق و پرچمی است که دیگه در او کلمه لا اله الا الله محمد رسول الله نوشته شده، شما میبینین که در پرچم داعش هم این چیز نوشته شده. پس چرا مبارزه با داعش درست است و مبارزه در مقابل دیگرایی که عین عمل تکرار میکنن، عین دیدگاه افراطی را دارن و عین جنایت هایی که اونا مرتکب شدن و داعش مرتکب شد، اینا در طول چندین دهه مرتکب شدن، چطور که در مقابل اینا روانی اسم مبارزه؟ بدون شک هم از منظر دین، هم از منظر تمدنی و هم از منظر ملی و هم از منظر انسانی، مبارزه و دفاع در بخاطر ارزش های یادآوری در مقابل همین قسم یک گروه بدون شک رواست. شما به این مسئله افتخار میکنید. برخی طرفدارای شما آقای مسعود در فضای مجازی مقاومت منشی رو به یک قوم خاص نسبت میدن، به دیگر اقوام به خصوص پشتون ها پرخاش میکنن و بعضی هم میگن حالا در جمع کردن اقوام و بلند کردن پرچم ملی باید تلاش بیشتر بشه. به صراحت نظر خودتو در این باره بگو. مبارزه و مقاومت ما به خاطر استقلال و آزادی افغانستان است، نه آزادی یک جغرافیای خاص یا قوم و منطقی خاص.
به وضوح برتان باید بگویم ظلمی که در حق مردم پشتون ما در طول چند ماه اخیر در قندهار صورت گرفته، کوچهای اجباری که انجام شد، قتل‌های مرموز و به ترتیب دست جمعی که انجام شد، کوچ اجباری که امروز مردم دایکندی و قوم شریف هزاره ما داده میشه و قتل‌هایی که صورت میگیره، چه بسا که به مراتب کلانتر از جنایتی است که در پنجشیر انجام داده. ما به خاطر تمام این مردم مبارزه میکنیم و تلاش ما به خاطر دفاع از هم است. همیشه چه در دفتر کاری خود، چه در یک ترتیب در برنامه های خود و در کارهای خود، ما به بیرق ملی به عنوان نماد وحدت ملی ما و نماد به یک ترتیب کشور ما افتخار کردیم، حضور داره. بیرق دولت اسلامی هم به عنوان یک نماد مقاومت و استادگی هم در کنار مردم ما حضور داشته و این نمادها را به شدت ما ارج می نهیم و به ما ارزشمند هستند و به هیچ عنوان مخالفت وجود نداره. هر افراد یا گروهی که میاین و زمینه و یا به ترتیب صحبت ایره می کنند که مبارزه ما یا تلاش ما به خاطر قوم خاص، جغرافیای خاصه خاص است، کاملا اونا از منظر ما و از دید ما، حتی اگر از جمع طرفدارای ما باشن، غلط هستند و او به هیچ عنوان از ما نمایندگی نمی کنه. مبارزه ما به خاطر استقلالیت افغانستان است که امروز متاسفانه استقلالیت زیر سوال رفته، واضح صحبت می کنیم. مبارزه ما به خاطر آزادی است که امروز متاسفانه سلاخی شده رو است. مبارزه ما به خاطر عدالت است که امروز متاسفانه موجود نیست و مبارزه ما به خاطر انسانیت است که امروز در زنجیر است. احمد جان، همسایگان افغانستان انتظار شما رو برآورده کردن، چه انتظاری دارین از همسایگان افغانستان؟ همسایه های ما، من زمینی که سپاسگزار هستم از همسایه ها که تا امروز صدای به یک ترتیب مشروعیت دادن بلند نکردن و ما این موقفشان را تایید میکنیم و خواستار هستیم که با این موقف استوار باشن و تلاش بکنن تا در افغانستان امو قسمی که صحبت ها شده که یک دولت فراگیر ایجاد شده که ضامن آزادی، استقلال و عدالت در افغانستان باشه، که هم منافع منطقه را باز تأمین میکنه و هم باعث آرامی در داخل کشور افغانستان میشه. ما از این موقفشان حمایت میکنیم، اما در عین حال چیزی را که لازم میدونم یادآور شوم ایست که مردم افغانستان این روزهای سخت باز به یاد میداشته باشه و از کشورها بدون شک ما از تمام مردم همسایه های خود یعنی در درجه سپاسگزار هستیم که حد نداره، چون مردم نشان دادن که در تاریک ترین روزها انسان دوستی و استادگی و خاطر آزادگی مرز نمیشناسه و مردم از اقصا نقاط جهان علل خصوص در کشور ایران حمایتشان با مردم افغانستان دیگه تا حد نشان دادن که قابل تصور نبود و به شدت ما سپاسگزار هستیم. اما در قاموس دولت ها مردم باز این اوضاع را دیده و این روزها را به یاد داشته و خواهند داشت که در شرایط سخت کی در واقعا در کنار مردم افغانستان و در کنار ارزش های مردم افغانستان استاد خواهد شدند. امیدوار هستم که منطقه در این راستا برای جلوگیری از یک بحران کلان، برای جلوگیری از یک آتش کلان بتانند که موقف قوی بگیرند و بتانند که باعث ثبات در منطقه و ثبات در افغانستان شوند و ثبات در افغانستان بجز ای که همگی باورمند ای شوند و به این نقطه برسند که در افغانستان جز یک دولت فراگیر و باورمند بودن به ای که افغانستان مردم باید تعیین سرنوشت خود را بکنند و آزادی و عدالت تأمین شود، راه دیگری نیست. افغانستان در زنجیر، افغانستانی که استقلالیت زیر سوال بره، افغانستانی که نظامش دست نشانده دیگران باشه، به هیچ عنوان باعث ثبات در منطقه نمیشه. احمد جان، خیلی از دوستان و ناظران مسائل افغانستان، برخی از مردم افغانستان، برخی از مدعیان مسائل افغانستان در این باره حرف میزنن که این جریان مقاومت به سبب اینکه تفنگ به دست گرفته خودش از جهتی باز باعث جنگ و خونریزی و نابودی صلح میشه و یک عده با این مفکوره در واقع با مقاومت مخالفت میکنن. نظر شما چیه؟ اگر از لحاظ ای که بگیم که ختم جنگ باعث امنیت میشه، خب بدون شک ما میتونستیم سکوت بکنیم، افغانستان
میتونست که دیگه در اونجا امنیت حاکم باشه. اما کره شمالی هم امنیت است. آیا ما میخواییم که یک شرایط مثل کره شمالی داشته باشیم؟ لحاظ همیشه باید در نظر داشته باشیم که آزادی و عدالت به مراتب بالاتر از هر چیزی هستند. امنیتی که زیر استبداد، ظلم، ستم و ترس و وحشت باشه مقطعی و خود در دلش بحرانهای کلانتری را میپرورانه. استادگی و مبارزه ما به خاطر او ارزشهایی بود که ارزش هر نوع فداکاری را داشت. امروز خانه های ما تمامش چور شد و تمامش نابود شد و به یک ترتیب تخریبش کردن. تمام اموال شخصی پدری و هر آنچه که داشتیم او را بردن. از خانواده ما شهید شدن. اما تا اینمی لحظه سر سوزن کدام دلهوره و نگرانی نداشتیم و با افتخار اگر 10 بار دیگر این تصمیم باشه این تصمیم را خود گرفتیم، چون مسیری که انتخاب کردیم به خاطر شخص خود یا به خاطر منافع شخصی خود نبوده، بلکه تصمیم ما به خاطر خدا، به خاطر ملت و مردم ما بوده. و تا اینمی لحظه که صحبت میکنم آقای جعفریان، در پنجشیر جنایت بسیاری کردن. بدون شک اگر که ما در پنجشیر استادگی نمی کردیم، شاید که پنجشیر هم مثل ولایت های دیگر بدون کدام جنگ در اونجا میتونستن که اونا رخنه بکنن. اما در اونجا جنگ شد، مبارزه و مقاومت شد و تا همین لحظه مقاومتگرای ما در نقاط مختلف حضور دارن و انشالله حضورشان روز به روز قوی تر شده باز دوباره میره و ما تلاش داریم. اما تا این همین لحظه صدها خانواده هستن که عزیزی را از دست دادن و با ما در ارتباط هستن، امروشون صحبت میکنم. یک نفرشان به ما نگفته که تو چرا آمدی همیجا جنگ کردی. تمامشان حرفش همیسته که به خاطر همی خونهای برحق اوشت باشه که رای ما را به یک ترتیب از دست ندی، اوشت باشه که در ایران خسته نشی، محکم کمرت بسته که به پیش برو. یک نفر استاد نشد، یک نفر نامد که بگه تو چرا به یک ترتیب جنگ افروزی کردی. امروز مبارزه آقای جعفریان به خاطر ارزش ها و به خاطر سلامت و استقلال افغانستان است. همه مردم افغانستان باورمند اینمی اصل است: زندگی زیر چتر بردگی از مردن کده بهتر است. حاضر استیم کشته شویم، حاضر استیم شهید شویم. و شخص خودم به نیت شهادت و داخل دره پنجشیر آمدم، اما هیچ وقت این دیدگار و هیچ وقت این شرایط قبول نداریم که زیر چتر بردگی بیگانه ها، زیر چتر استبداد، دکمندیشی و افراد زندگی بکنیم. جناب آقای مسعود، آقای امرالله صالح در مجموعه مقاومت موقفش چیه؟ جناب امرالله خان صالح معاون سب کاملا هماهنگ و همکار است و به هیچ عنوان مخالف مقاومت و ما نیستند. و او قصه هایی که یا داستان هایی که در زمان دولت در کابل بود و او هر نوع اختلافاتی را که یک عده می گفتن اختلافات سیاسی سیاسیون دارن، در شرایط فعلی در جبهه مقاومت اختلاف به هیچ عنوان وجود نداره. آیا تا به حال از کشوری درخواست کمک کردین آقای مسعود؟ لازم میدونم امیر به وضوح و یک ترتیب بیان بکنم. هر کشوری که حاضر شد و مقاومت کمک بکنه با اینمی دیده که انسانیت را کمک بکنه، مردم افغانستان را کمک بکنه و در افغانستان بار دیگر عزت، آزادی، عدالت و استقلال برگرده و باعث انسجام و اتحاد و امنیت در افغانستان شود که باعث و اوتوماتیک باعث امنیت در منطقه میشه، ما از او استقبال میکنیم، حمایت میکنیم. اما تا امروز به هیچ عنوان شخص خود ما درخواست کمک علنی که بخوایم انجام بتوم از یک کشور، از یک طرف یا سمت انجام ندادیم و به یک ترتیب این کار نکردیم. ما استادگی ما و مبارزه ما به این نبوده که اگر کسی کمک ما کرد باز میکنیم، اگر کمک نکرد نمیکنیم. ما تصمیم ما به استادگی همین بود که تا دم مرگ و از عزت و مردم خود و ملت خود استاد خود شدیم. اگر کشوری و اگر ملتی آمادگی داشته باشه که در کنار ملت افغانستان و در کنار مقاومتگران به خاطر استقلالیت و به خاطر ارزش‌های انسانی و به خاطر تمامی طرز افغانستان و مقابله در مقابل تروریسم بین‌المللی که ما و شما می‌بینیم که امروز در جبهه در جنگ پنجشیر
اسناد که زیاد و کلان داریم، ما اسناد بسیار داریم در خود افغانستان. امی لحظه که صحبت میکنم، گروه های مختلف با صدها و هزارها نفر از کشورهای مختلف، تروریست های مشهور حضور دارن و چه بسا که هنوز موج آمدنشان بیشتر شده روان است و افغانستان تبدیل به خانه تروریسم در حال شده روان است و ما از این میخواییم جلوگیری بکنیم. هر کشوری که حاضر به مبارزه در مقابل تروریسم است که منطقه را و دنیا را تهدید میکنه و کوشش است که افغانستان یک بار دیگه تبدیل به خانه تروریستان شود، ما استقبال میکنیم و او کمک ما سپاسگزار خواهد بودیم. اما تا امروز چیزی انجام نشد. جناب آقای مسعود، در مورد کمک خواستن از دیگران، یک مقاله هم شما در واشنگتن پست منتشر کرده بودید، از امریکایی‌ها به نحوی درخواست دخالت و کمک کرده بودید. میشه در این باره بیشتر صحبت بکنید؟ آیا اون مقاله نتیجه‌ای داشت؟ آیا درباره کمک خواستن توضیح دیگری دارید؟ با کشورهای دیگه صحبت کردید؟ میشنوم. در قسمت مقاله لازم میدونم که همه قدر یک وضاحت بتونم که در شرایط استثنایی و یک شرایط سخت دوستهای بودن که تلاش میکردن هر قسم شده دیگه از هر طرف یک کمک های بیایه و چون مقصر میوزایی که آمده مردم افغانستان امریکا را با او مصالحه خود میدانستن، تلاش بعضی دوستها همی بود. ما خود ما در پنجشیر بودیم، مقاله چاپ شده بود که خودم آگاه نبودم برای کمک خواستن، از این که بالاخره این بحران خلق کردین، بایدم که در این بحران در مقاومت و استادگی مردم نقش بازی بکنین، کمک بکنین، که کدام اتفاق و کدام یک ترتیب به نتیجه نداشت. اما جدای از او، مثلا هر کشوری که حاضر به این باشه در کنار مردم افغانستان و ملت افغانستان در مبارزه علیه تروریسمی که یک بار دیگه همین لحظه‌ای که صحبت می‌کنیم آقای جعفریان، با ده ها گروه تروریستی در داخل افغانستان زیر پوشش امی حرکات جدید و امی گروه تحریک طالبان که فعلا آمدین و امنیتی که اونا برشان فراهم کرده از القاعده شروع تا الی منتها، اینا دیگر شروع به فعالیت سربازگیری و آمادگی جدید خود دارن که بدون شک منطقه را تهدید میکنن و بسا امنیت کلانتر از منطقه را. لحاظا هر کشوری که حاضر به ای باشه که افغانستان از این ورطه خطرناک نجات بده، حاضر به ای باشه که در کنار مردم افغانستان قرار بگیره و کمک های خود به مردم خود افغانستان برسانه و ما حاضر هستیم خود ما مبارزه کنیم، مردم افغانستان حاضر است که از کشورش یک بار دیگه از دست ای تروریست های بین‌المللی نجات بده، ما استقبال میکنیم و تشکری میکنیم و حمایت میکنیم از امی و قبول میکنیم هر همکاری که انجام شده برای ما و به مردم ما، برای دفاع از کشور و ملت ما. اما تا امروز یک همکاری جدی که بتانه مردم و مقاومت ما را و بتانه استادگی مردم را کمک بکنه تا الحال انجام نشده و ما انجام شده نشده دیگه کمکی باشه و نباشه، استادگی ما به خاطر خدا و کشور ماست و مشروط به حمایت یک گروه یا کشور یا یک طرفی نیست، بلکه مقاومت و استادگی ما به خاطر کشور و مردم ماست و تا هر نقطه‌ای که بتوانیم این مسئولیت را پیش میبریم و کوشش مردم ما همی است که افغانستان از زیر بار دست یک تروریسم بین‌المللی نجات بده.